بعضی وقتا نیازه که یه سری مسیرها رو، یه سری برنامه‌ها رو دسترسیشون رو با آنتی ویروس ببندیم تا یه سری فایلشون پاک نشن. مثلا یه سری بازی‌ها فایل کرکشون هر بار که آنتی ویروس روشن باشه میپره، یا یه سری برنامه‌ها یه سری فایلاشون رو آنتی ویروس به عنوان فایل مخرب میشه در صورتی که فایل اجرایی برنامه است. شما میتونید دسترسی اون مسیرها یا اون برنامه‌ها رو از آنتی ویروس ببندید به طوری که آنتی ویروس کار خودش رو انجام بده، آنتی ویروس روشن باشه و از سیستمش رو در برابر ویروس‌ها و بدافزارها محافظت کنه، ولی فقط کاری به اون مسیرهایی که شما تعیین کردین نداره. برای شروع کافیه که آنتی ویروستون رو باز کنید. شما میتونید از روی دسکتاپ یا از توی سرچ ویندوز یا از توی بخش هیدن نوار تسکبار روی آنتی ویروس رو دابل کلیک کنید تا باز بشه. من این آموزش رو روی آنتی ویروس اسید نشون میدم. تقریبا توی سری برنامه مثل اسید اینترنت سکیوریتی، اسید هوم سکیوریتی، اسید اسمال سکیوریتی، اسید نات 32 توی همشون تقریبا اینا شبیه، یعنی اکثرشون حتی عیناً همینه. ولی حالا کسپر اسکای داشتین یا آنتی ویروس دیگه داشتین، تقریبا سیر مراحل شبیه اینه. حالا گرافیکی فرق داره، یو آیش فرق داره، یا یه سری گزینه هاش که شما اول باید برید توی یه گزینه دیگه بعد این. حالا ممکنه این آنتی ویروس مفر، ولی ماهیتش که شما یه ذره بگردین اگه آنتی ویروس دیگه ای بود میتونید پیدا کنید که چه جوری مسیری رو به عنوان وایت لیست یا لیست سفید به برنامه اضافه کنید تا آنتی ویروس اون فایل ها رو اصلا کاری بهشون نداشته باشه، به عنوان فایل مضر نشناسه. کافیه آنتی ویروستون رو باز کنید، از بخش ستاپ وارد بخش کامپیوتر پروتکشن بشین، بعد از بخش ریل تایم فایل سیستم پروتکشن آچار بغل دستش بزنید و روی ادیت اکسکلوشنز بزنید. اینجا یه سری لیست هست که حالا از قبل من خودم تعیین کردم که اینا مسیر سفیدن و کاری بهشون نداشته باشه آنتی ویروس، چون حالا ممکنه فایلی از اونا بپرونه، ممکنه واسه تداخل توی فایلاشون بشه و برنامه به درستی کار نکنه. به همین علت من این مسیرها رو تعیین کردم. حالا ما میخوایم یه مسیر به عنوان نمونه اضافه کنیم به وایت لیست آنتی ویروس که دیگه اینو کاری بهش نداشته باشه. کافیه توی این مسیر گزینه ادو بزنید، از بخش پچ روی سه نقطه کنارش کلیک کنید. دو تا گزینه است، یا فایل یا فولدر. میتونید تعیین کنید که یک فایلی مثل یک فایل زیپی، یک فایل اگزی انتخاب بشه که این فایل رو کلا اسکنش نکنه و کاری به کارش نداشته باشه. حتی اگه اسکن هم بکنه به عنوان فایل مفید میشناستش، به عنوان فایل مخرب نمیشناستش و اصلا موقع اسکن اینو ردش میکنه. اگه روی فایل بزنید میتونی یه فایل انتخاب کنید، اگه روی فولدر بزنید میتونی یک مسیر مشخصی رو انتخاب کنید که اون مسیرها اسکن نشن. برای این مثال ما روی فولدر میزنیم و میگیم که آقا توی درایو سی گوشه پروگرام فایلز به فرض مثال فولدر ادو یا ادوبی دیگه اسکن نشه محتویات داخلش که یه وقت چیزاش از زیر دست آنتی ویروس رد نشه. سلکت فولدری که ما بزنیم این مسیر میاد به اضافه یک ستاره تهش. این ستاره تهش یعنی هر مسیری که بعد این مسیر بود دیگه کاری به کارش نداشته باشه. اگه احیانا شما این ستاره رو پاک کنید به این معنیه که فقط خود این مسیر هر چی که بود اسکن بشه و زیر شاخه هاش دیگه اسکن نشه. این ستاره نیازه که باشه و کافیه اوکی بزنید. اوکی که بزنید داخل این پنجره میبینید که این مسیری که ما تعیین کردیم به آخر لیست اضافه شده و کافیه ما اوکی رو بزنیم که دیگه این مسیر رو اسکن نکنیم. اگه احیانا خواستیم دوباره اون مسیر رو به عنوان اسکنی های آنتی ویروس تعیین کنیم، دوباره تو همین مسیر برمیگردیم، ادیت رو میزنیم و میریم آخر این گزینه رو کلیک میکنیم و روی دیلیت میزنیم. حالا این مسیر به عنوان مسیر سیف و ایمن آنتی ویروس پاک شد و دوباره اسکن میکنه. اگه ما یه مسیری رو به عنوان وایت لیست اضافه کنیم به این لیست، اگه ما بریم توی فایل اکسپلورر و اون فولدر رو شروع کنیم به اسکن، کلا اونجا رو اسکن نمیکنه، یا اگه هم اسکن بکنه ویروسی هم داشته باشه دیگه اون ویروس شناسایی نمیکنه. پس اول از همه به خاطر
مسائل ایمنی. اگه میخواین وایت لیستی درست کنی حتما اطمینان داشته باشید که توش قرار نیست ویروسی بره. 2. حتی الامکان از انجام دادن این کار پرهیز کنید، چون دارین امنیت سیستمتون رو به خطر میندازین. ممکنه اون مسیح ویروس چیزی بره به مرور و به نوین شما آسیب برسه، در صورتی که در حالت معمول خیلی بعیده همچین اتفاقی پیش بیاد، ولی بازم امکانش هست. حالا اگه شما USB وصل کنید، از یه سری منابع ناشناس چیزی دانلود کنید ممکنه ایمن نباشن، اینا ممکنه پیش بیاد. یه سری کرک های بازی‌ها یا برنامه هستن که ممکنه حالا یا به عنوان کرک درست کسی اومد جایگذاری کرده باشه، یا اینکه کلا کرک مخرب باشه و بیاد کل فایل شما رمزنگاری کنه یا آسیبی به سیستمتون برسه و همه اینا هستش. پس اگه میخواین از این استفاده کنین حتما این موارد رو هم در نظر داشته باشید. امیدوارم که این آموزش به دردتون خورده باشه. اگه این ویدیو به دردتون خورد لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. با تک روز به روز باش. فعلا.